دوست دارم که تمامی کارهای نیک من مورد توجه اطرافیان قرار گرفته، ارزش کوشش‌هایم به درستی شناخته شود و مورد تمجید قرار گیرد. باور دارم که بسیاری از کارهایم خطا بوده و هست، اما ای کاش اطرافیان چشم پوشی می‌کردند و در نتیجه مهر قبولی بر کارنامه تک تک اعمال و رفتارم می‌زدند. ای خدایی که شنونده تمامی درخواست‌های آفریدگانت هستی، از تو می‌خواهم مرا یاری فرمایی تا کارهایم مورد تقدیر و تشکر قرار گیرند، خطاهایم نادیده گرفته شوند، تمامی کردارهایم پذیرفته گردند و عیبهایم کاملا